سلام، مجتبی حبیبی هستم. توی این ویدیو میخوایم با ابزارالات پتینه و نحوه کارشون آشنا بشیم. با من همراه باش. دو تا از ابزارهای پرکاربرد برای استفاده از خمیر تکسچر کاردک و تیغ هستش. به این ابزار ما میگیم کاردک که تو سایزهای مختلف داخل بازار میتونید تهیهش کنید. اما مناسب ترین سایز 10 سانت هست، همین نمونه که توی تصویر مشاهده میکنید که دسته های پلاستیکی، چوبی و فلزی دارن. اما ما پیشنهادمون اینه ترجیحاً دسته پلاستیکی تهیه کنید. چرا؟ چون کاردک با آب در ارتباط هست. اگه دسته چوبی باشه باد میکنه و زود خراب میشه. اما ابزار دیگه که مکمل کاردک هست تیغ یا لیسه هستش. این ابزار هم سایزهای مختلف داره که وقتی میخواین تهیه کنید 4 تا تیغ تو سایزهای مختلف داخل یک پک هست. یه دونه دیگه هست از این سایز کوچیک‌تر که 4 تاش داخل یه دونه پک هستش که در ادامه من نحوه کار با تیغ و کاردک رو بهتون آموزش میدم. نحوه کار با تیغ و کاردک: اگه دست راست هستید تیغ و دست راستتون میگیرید، کاردک و دست چپتون. همینطور که تو آموزش قبلی گفتم خمیرتون رو داخل یه ظرف کوچیک‌تر بریزید که راحت بتونید باهاش کار کنید. من به این صورت با کاردک خمیرم رو برمیدارم از داخل ظرف، با تیغ از روبرو میام خمیرم رو برمیدارم و باهاش بازی میکنم. به این صورت بعضیا به اشتباه با کاردک روی سطحشون کار میکنن، در صورتی که باید با تیغ کار کرد. یعنی بردارین روی سطحتون کار کنید، اضافهش رو برگردونید روی کاردک. به این صورت. پوست آب و سنباده. پوست آب با سنباده فرق میکنه. این ابزاری که توی تصویر مشاهده میکنید پوست آب هست. چرا بهش میگم پوست آب؟ چون 10 برابر آب مقاوم هست. یعنی بندازید توی ظرف آب هیچ اتفاقی واسش نمیفته. اما نکته‌ای که مهمه شماره پشت پوست آب هست. این شماره P120. یعنی چی؟ یعنی زبری نسبتاً زیادی داره. اما پوست آب با شماره 1500 هم داریم که نسبتاً نرم هست. اما برای کار ما پوست آب با شماره 180 مناسبه. حالا موردی که هست چجوری برش بدیم و نحوه استفادهش به چه شکل است. برای برش دادن پوست آب اول از وسط میگیریم، به این صورت. دو بار که به چرخونش کامل برش میخوره، نه اینجوری برش بدیم. یه بار دیگه تا میزنیم اما برش نمیدیم. نحوه قرار گرفتن توی دست: 3 تا انگشتا بالا، 2 تا از انگشتا پایین، به صورت یک هم انحنا داشته باشه شبیه به قایق. به این شکل تو دستمون میگیریم، هر سطحی که خواستیم با پوست آب صاف میکنیم. استنسیل و شابلون چیه؟ ابزاری که میتونید طرح مورد نظرتون رو روی سطوح مختلف اجرا کنید. این شابلون و استنسیل رو میتونید از فروشگاه لوازم هنری تهیه کنید. اما اگه دنبال طرح خاص‌تر بودین که داخل فروشگاه پیدا نکردید، میتونید وارد وبسایت خودمون بشین که این پایین براتون زیرنویس کردم. اونجا برین طرح دلخواهتون رو دانلود کنید که به صورت فایل خام هستش. اون فایل رو میبریدش برش لیزر، با هر ابعاد و اندازه‌ای که بخواید براتون برش میدم. اما دقت داشته باشید ضخامت تلقتون بیشتر از 2 میل نباشه. شما میتونید با همین ضخامت ورق تا 5 میل یا 1 سانت کارتون رو عمق بدین، شبیه به همین کاری که بهتون دارم نشون میدم. اما بیشتر از 1 سانت باعث میشه که کارتون یا همون خمیرتون ترک برداره. تفاوت رنگ اکریلیک و رنگ روغنی. رنگ روغنی معمولا داخل ظروف فلزی نگهداری میشن،
برای حل کردن و رنگ کردنش باید از تینر استفاده کرد. تینر خودش یک نوع نفت هستش و در خونه‌ای که از رنگ روغنی استفاده میشه سرب آزاد میشه که این سرب خودش باعث بعضی از بیماری ها و سردردان میشه. معایب دیگه‌ای که رنگ روغنی داره اینه که بو میده و دیر خشک میشه. اما رنگ‌های اکریلیک چون حلالش آب هست و برای رنگ کردنش از آب استفاده میشه بو نداره و سرعت اجراش بالاتره چون سریع خشک میشه و معمولا داخل ظروف پلاستیکی نگهداری میشه. اما هر دوتاشون یه ویژگی مشترک دارن که ضد آب هستن. میتونید با یک پارچه خیس محلی که کثیف شده رو تمیز کنید. اما اگه برای نمای ساختمان میخواین استفاده کنین باید رنگ روغنی مخصوص نما و یا رنگ اکریلیک مخصوص نما تهیه کنید. خمیر تکسچر یا بتونه اکریلیک همکاره مناسب برای برجسته سازی. این خمیر از کجا میتونید تهیه کنید؟ از فروشگاه لوازم هنری. غلظت و سفتیشو ببینید به این صورت. حتما بلافاصله بعد از استفاده درشو محکم ببندید. من معمولا داخل ظرفای کوچکترین ظرفای پنیر میریزم، راحت میشه ازش استفاده کرد. تموم شد دوباره از این ظرف بزرگم برمیدارم. درشم قشنگ بسته میشه، دور تا دورش بسته میشه، خشکم نمیشه. اگه خشک شد خمیرتون یه مقدار آب بریزید تا به اون غلظت قبلیش برسه. غلظت قبلی به همین سفتی الانش برسه. اگه خشک شد یکم آب بریزید. تفاوتش با بتونه اکریلیک و بتونه روغنی چیه؟ بتونه اکریلیک و بتونه روغنی برای پرکاری چاله چوله استفاده میشه، اما خمیر تکسچر علاوه بر پرکاری برای برجسته سازی هم استفاده میشه. حالا بتونه اکریلیک محلولش آبه، حلالش آبه. بتونه روغنی حلالش تینره. خمیر تکسچر هم حلالش آبه. اما اون دوتای دیگه کیفیت خوبی ندارن، برای همون حتما از خمیر تکسچر یا بتونه اکریلیک همه کاره برای برجسته سازی استفاده کنید. این اولین ویدیو از سری آموزش‌های پتینه بود. آموزش بعدی در رابطه با پرایمر هست که داخل آموزش گفته میشه چجوری روی سطوح مختلف میتونیم پتینه اجرا کنیم. تمام این ویدیوها بخشی از پکیج آموزشیم بوده که تا به الان داخل وبسایتم قرار گرفته بوده و پولی بوده. الان تصمیم گرفتم تمام این ویدیوها رو بذارم داخل کانال یوتیوب به صورت کاملا رایگان. فقط ممنون میشم که منو حمایت کنید، انرژی بهم بدید، سابسکرایب کنید تا انگیزه بیشتری داشته باشم برای آموزش های جدیدتر. برای اینکه از ویدیوی بعدی هم با خبر بشید کلید زنگوله رو بزنید. ویدیو بعدی هم در رابطه با پرایمر هست.